شما نمیدونی ورود به استادیوم برای خانوم ها ممنوعه؟ قصد چی بود از این کار؟ از کی پول گرفتی؟ از آمریکا؟ نه جناب آقا، من کسی پول نگرفتم. اعترافاتت اینجا از خانم. این امضای شما نیست؟ جناب آقازی، من شکنجه کردم. من مجبور شدم اعتراف کنم. کی شکنجت کرد؟ من 3 ماه انفرادی بودم. برای چی؟ برای دلش گذاشتم؟ پدرم از قصه من سکته کرد. خودمم ناراحتی قلبی گرفتم. پرسیدم کی شکنجت کرد؟ نمیدونم. خیلی ها بودم. چشمان پوشتم. هر روز من میبردن یه اتاقی. چی کار میکردن؟ یعنی شما نمیدونید تو زندان چی کار میکنن؟ خانوم از من سوال نکن. این منم که سوال میپرسم. پرسیدم چی کار کردن تو زندان؟ لباسا معطرم در آوردن. بهم توهین کردن. تحقیرم میکردن. کف پاهامو شلاق میزدن. تهدیدم کردن اعدامم میکنن. گفتم برادرمو میکشن. یعنی منو اعدام میکنن؟ یعنی برادرمو میکشن؟ شما میتونی اینایی رو که گفتی ثابت کنی؟ جناب آقازی ببینید جای زخما رو بدنم هست. خودزنی کردی؟ از کجا معلوم که دروغ سر هم نمی کنی تا به نظام اسلامی تهمت بزنی؟ جرمت سنگین تر شد با این تهمت ها. برمیگردی زندان تا دادگاه بعدی. نه جناب قاضی، منو بر نگردونید زندان. من بر نمیگردم زندان. بفرمایید. اصلا منو بکشید، ادامم کنید. من بر نمیگردم زندان. بفرمایید. Say that again. Yes, of course, I've heard about people doing this. But I thought, well, to be honest, I don't know what I thought. But Pegger? Tortured? How on earth can that be justified? It's summer solstice here in Tehran, a time when the hot weather drives many families to the Caspian Sea for rest and recuperation, and to enjoy the cooler ocean breezes during June and July. Family life is very important here, and women like to entertain guests in their homes or go out into the mountains for picnics with their extended families. Shortly, I'll be talking to some of the women here about their role in the family.
نفر بعد. خانم دودکار. بله. حالتون خوبه خواهرم؟ ممنون. اتهام شما برگزاری فشن شو است. شما به چه علت چنین کاری کردید خانم دودکار؟ از شما خانم محجبه بعیده، دور از شأن شماست. جناب قاضی، من کار بدی نکردم. یه مجلس زنونه بوده. شما از خانواده شهدا هستی؟ بله. برادرتون شهید شده، درسته؟ درست. خب شما نباید از این جور بیبند و باریا دفاع کنید. به جای تشویق بی‌حجابی و لهو و لعب شما باید نهی از منکر کنید. دقیقا من خودم مسلمانم و یک زن محجبه. چطور میتونم دیگران رو تشویق کنم به بی‌حجابی و فحشا؟ احسنت. پس بفرمایید تعهد بدید که خودتون و بقیه خانواده در چنین مجلسی شرکت نمی‌کنید و همیشه به حجاب پایبندید. بعدش آزادید و میتونید تشریف ببرید. ولی من مسئول خودمم. از طرف کسی نمیتونم تعهد بدم. هر کس مسئول خودشه. عجب که اینطور. پس وثیقتون باطل و میرید زندان. به چه جرمی؟ بفرمایید. من که توضیح دادم. بفرمایید. Dazee, tell me this. How am I supposed to make a documentary when I'm not allowed to report on what's really happening to women here? Yes, I know, but a documentary is most to reflect real life. Look, this is for your ears only, but I'm not at all happy about this. والله يعني بيشدو سالي وأي كان هجد السالس ليني ركمان بتشوفني كان كلاش شريك كان تشوسا نواهاش يعني نواها استعمل كذا كان تشوسا لك أتس هذا كان هذا أنا زي ما أنا قريت نعم السبب أصلي هذا ده ناس أنا مش بيروح أنا وصور روجي وين ما كيش كيش إن شاء الله إن شاء الله je voudrais crier, car je n'ai jamais aimé comme ça, je peux te le jurer. Si jamais tu partais, me quitter pour toujours, c'est sûr que j'en mourrais d'amour, mon amour.
اسم. دنیا لطفی. شما جرم تبلیغ بین زلزله زده هاست. شما برای چی رفتی کرمانشاه؟ مگه شما هلال احمری؟ اینجا اعتراف کردی که پول گرفتی. بله جناب قاضی، پول گرفتیم ولی از خیریه. با پولش بر مردم کانکس خریدیم. با پولش بر مردم کتاب و لباس خریدیم. خیریه از انگلیس؟ جرم سنگینه. از کشورهای بیگانه پول گرفتی که براندازی نرم کنی؟ براندازی؟ به چی متهم شدم؟ میتونم مترجم تقاضا کنم؟ What sort of Iranian are you that can't speak Farsi properly? Your Honor, I didn't collect any money from any official. It's the Iranian people in the UK, they raised this fund for the earthquake-affected families and we're just delivering the request on behalf of the charity. چرا پولو ندادی به هلال احمر؟ پس یه جای کارت ایراد داره. یه ریگی به کفشت هست. No, they just wanted to make sure that it's delivered directly to those families. یعنی اگه به دولت بدی نمیرسه به دست مردم؟ جرمت همینطوری سنگینه. با تبلیغ علیه نظام سنگین‌ترش میکنی. ساکت! برمیگردی زندان تا حکمت به دستت برسه. پس خانواده‌ات باید بهای آزادی تو بدن. بفرمایید خانم. بفرمایید بیرون. I'm standing outside the Gafour bakery here in Tehran, which is famous throughout the country for its sweets and pastries. Take a look at these. Tasting. I was supposed to be interviewing Mr. Gerdou and his wife, who's the one that's been baking these wonderful delicacies. But now it appears that I'm only allowed to interview her husband. This is becoming ridiculous. Why am I not allowed to report on anything about women in this damn country? What are you doing? Arresting me? What for? Being a woman? Get your filthy hands off me! فکر کنم جاسوسه. نه فکر نکنم. این گزارشگره، من دیدمش. توی نونوایی داشت گزارش تهیه می‌کرد و بعدم ول کرد رفت. نه، she's not a spy. I'm no spy.
agreed not to report on anything controversial. منم یه فشن شو داشتم برای اولین بار. حیف شد نتونستم همه لباسامو نشون بدم. But I'd really like to know more about you guys now, please. وقتی که بچه بودم دوست داشتم دوچرخه داشته باشم، ولی نمیتونستم چون من یه دختر بچه بودم. بزرگ شدم، رفتم مدرسه، بهم گفتن باید حجاب بپوشی، مقنعه سرت کنی، ولی من فقط 7 سالم بود. بعدها یه بار نزدیک بود از مدرسه اخراج بشم، فقط به خاطر اینکه حجابم کامل نبود. پدر مادرم باید می اومدن تعهد میدادن که همیشه قوانین رو رعایت کنم. حتی باید ناخنامم اونقدری که اونا میگفتن کوتاه کنم. استرسم زیاد شد، همش نگران بودم نکنه از مدرسه اخراج بشم. رفتم دانشگاه، ولی باز قصه همون بود. جلوی در دانشگاه نگهمون می‌داشتن، میگفتن باید مانتوهای بلند و گشاد بپوشیم. اگه یه روزی آرایش داشتیم مجبورمون میکردن بریم حراست تعهد بدیم. پدر مادرم همیشه التماسم میکردن قوانین رو کامل رعایت کنم. دانشگاهم تموم شد، باید دنبال کار میگشتم. تو هر مصاحبه شغلی که میرفتم از حجابم ایراد میگرفتن، میگفتن حجابت کامل نیست. اونجا بود که فهمیدم مشکلات من همش از حجابه. تصمیم گرفتم با حجاب مبارزه کنم. من دوست ندارم دخترای دیگه مشکلاتی که من داشتم داشته باشن. این بدن منه، من تصمیم میگیرم که چی بپوشم. بچه بودم دوست داشتم وقتی بزرگ بشم یه خواننده بشم، اما اینجا با این حکومت فعلی زن ممنوع بود که بخونه چون که صداش تحقیرآمیز بود و این آرزو توی من مرد. امروز من اینجا که از حقوق خودم، دخترم و همه زنهای ایران دفاع کنم. نباید اجازه بدیم عقاید و افکار دیگران به ما تحمیل بشه. ما باید خودمون فکر کنیم، خودمون
خودمون نظر بدیم، خودمون انتخاب کنیم، چه با حجاب چه بی حجاب، با هر مذهب و عقیده‌ای. درسته که من از خانواده شهیدم و برادرم شهید شده. اون شهید شد به خاطر آزادی، برای آینده بهتر، نه اینکه فقط خواهرش به خاطر یه فشن شو بیفته توی زندان. بچه که بودم خیلی دوست داشتم فوتبال بازی کنم. میرفتم تو کوچه با بچه‌های کوچه فوتبال بازی میکردم. پدر و مادرم اصلا مشکلی نداشتم. فقط بهم میگفتن یه موقع واسه‌ت مشکلی پیش میاد. تو مدرسه کلاس ورزش داشتیم. ولی فقط والیبال و بسکتبال بود. ولی من دوست داشتم فوتبال بازی کنم. تنها جایی که میتونستم فوتبال بازی کنم تو حیاط خونه‌مون بود. یه وقتایی هم وقتی دور هم جمع می‌شدیم با پسرعموها فوتبال بازی می‌کردم. اونا پسر بودن. میتونستم برم استادیوم فوتبال نگاه کنم. ولی من یه دختر بودم، نمیتونستم. ولی بعدن که بزرگ شدم شنیدم که بعضی خانوما میرن استادیوم فوتبال نگاه کنن، خودشون شبیه مردا درست میکنن. منم تصمیم گرفتم خودمو شبیه مردا درست کنم برم استادیوم فوتبال نگاه کنم. ولی همون بار اول دستگیر شدم. اما که میبینی سر از اینجا در بردم. ولی اصلا از این کارم پشیمون نیستم. My childhood was very much divided between my early years in Iran and the second half adapting to the new culture that is my home now in the UK. I remember always feeling confused as to why everything was divided between genders, especially having to grow up there and realizing that I do have the choice and I do have the right to fight for my freedom. It just makes me more aware of the crisis that is limiting basic human rights. Which is why when that earthquake hit Iran during my visit, and the officials weren't helping the families, I just had to do something. I don't know where I belong now. I believe the UK is my home, with my family, with my friends. When you ask me where you're from, I say London because that's where I learned how to ride a bike in primary school and have the same confidence as men in secondary school, but then you respond with, where are you really from? That's when I start questioning myself. I have memories. I have oppressed memories. That type of cognitive trauma is embedded in my blood, affecting my every single day. I've been trying to break free from it ever since.
do you see? A woman at the top of her career? But you can't know that my experiences span 3 continents and at least 3 generations. Look at my skirt. Can you see the innocence of a small child wrapped in bright woolen clothing, negotiating the steep mountains of the Andes on a donkey, led by her mother, my grandmother? Can you see the charming cotton trader with a woman in every port, who brought his children to the UK, leaving their mother, my grandmother, behind? Can you detect her bitterness as she's scrubbing the word whore from the white walls of her home, and her anguish that her own children can no longer communicate in their native language? Look at my blouse. Can you sense the fear and bravery of the Norwegian merchant navy sailor teetering on the rigs of the ships in the icy Liverpool docks? Or the shame and sadness of his wife, the Irish cleaner, who has to ask her children, my aunts and uncles, to stake out the local pub and claim their father's wages before he drinks them all away? Does my white hair remind you of the shamanic wisdom of generations of indigenous people? My ancestors, whose land is still being stolen by governments and rich corporates. Look at me and tell me truthfully. Perhaps you can't see any of this, because all you can see is a privileged white journalist, not the struggles of countless women throughout history, or their fight for equal rights and personal opportunity. My family had to face extreme poverty and cultural restrictions to make my life easier. I had to hide my background to get my job at World News, where family connections are really important. My job is precious to me. I fought hard to get it. But one thing it does teach us is that we women eventually can overcome the challenges of our heritage. We can be free. خودم میدونم هیچ کس نمیتونه آزادی من ازم بگیره. آفرین آفرین، هیچکی نمیتونه آزادیمون ازمون بگیره. آره ما آزادیم. بدن من مال خودمه. بدن من مال خودمه. هیچ کس نمیتونه آزادی من